اولین قسمت روایت داره؟ روایت. یعنی قرار مجموعه باشه یا نه؟ فقط یه بار میتونیم ادامهش بدیم دیگه. یعنی بحثیه که من میخوام اینجا در مورد این صحبت بکنم که چطور همه چیزها با روایت ساخته میشن و میتونیم بریم سراغ مدیوم های مختلف روایت و مهمتر از اون روایت در روان ما چطوری کار میکنه. یعنی ما به واسطه ساختن روایتی از چیزها حالات روانی متفاوتی میسازیم و اگر بتونیم روایت زندگیمون رو خودمون بسازیم طبعا میشیم، یعنی خودمون رو تو زندگیمون میابیم. میخوام از رسانه‌های مختلف توی مجموعه که با هم دیگه قرار شروع بکنیم از رسانه‌های مختلف استفاده بکنم که اینها هر کدوم چطور این کار رو برای ما ممکن میکنن. خیلی عالیه. سراپا گوشم. قبل از اینکه شروع کنیم یک شعر میخوام بخونم برات. باد تنهاست و هر چرا بیشتر میخواهد بیشتر از خود دور میکند. آفرین. هر لحظه که تسلیمم در کارگه تقدیر آرام تر از آهو بیباکتر از شیرم. هر لحظه که میکوشم در کار کنم تدبیر رنج از پی رنج آید زنجیر پی زنجیر زنجیر پی زنجیر. بیا از همین شعره شروع بکنیم. آره. الان داره یک تصویر از باد میده، بادی که نسبت به این تصویرها بی تفاوت. این شعر ما تلاش میکنیم به واسطه تصویر دادن به چیزها اونها رو درک بکنیم. خب باد تنهاست و هر آنچه که دوست میدارد، من دارم مضمونی میگم، اون رو بیشتر از خودش دور میکنه. این رو ما داریم یک غزل غم انگیز به باد نسبت میدیم. خب میگیم این تنهاست و هر چه تلاشش برای نزدیک شدن به چیزها باعث دور شدن اتفاقا میشه. این یک چیزیه که ما داریم به طبیعت نسبت میدیم تا سعی کنیم اون رو درکش بکنیم، روایتی ازش میسازیم. آفرین. موضوع بحث من همینه که همه چیز رو ما با روایت درک میکنیم. حالا این بادی که گفتی، به نظرم ما حتی فصولمون هم روایتی از چیز هستن. یعنی آغاز و پایان سال به نوعی روایت ما هستن از زمان. خب مثلا ما ایرانی ها به خاطر سبقه زرتشتیمون گفتیم آغاز سال بهاره. این سبقه زرتشتی ترکیب شده با تجربه زیستی ما به عنوان کشاورزها، چون نظام ما مبتنی بر کشاورزی و دامپروری بوده. ما گفتیم که آغاز سالمون رو بذاریم بهار که در واقع شروع شکفتن، شروع باروریه و برسیم که آخرش میشه زمستون. خب یک نوعی هم اشاره داره به چرخه زندگی خودمون. خب اول کودکیم، مثلا جوانه میزنه، بعد میوه میده و بعد در نهایت میمیره. منتها مثلا کشورهای اروپایی به واسطه سابقه مسیحیت و دینیشون این رو گذاشتن یک رویداد تاریخی که خب اون تو زمستونه. خب اونها با زمستون شروع میکنن، یعنی تأکیدشون رو از روی طبیعت برداشتن و به یک همینطور سال قمریه. سال قمری ابتدای مشخصی نداره با توجه به فصول. اون هم یک رویداد در واقع تاریخیه و دینیه. منتها به خاطر شکلی که داره به ماه اشاره داره، ما ببینیم شروع سالهاشون توی فصول مختلفیه. خب ببین اینا همه روایتن. یعنی ما اگر میخواستیم یک شکل دیگه از زندگی رو، یک شکل دیگه از روان رو انتخاب بکنیم،
میگفتیم خب چرا آغاز سال ما پاییز نباشه که پایانش خوش باشه، یعنی پایانش بهار باشه که بگیم آقا تهش بالاخره شکوفاییه، این سختی ها رو تحمل بکنیم. شاید اگه تجربه زیستی دیگه ای داشتیم حتی ما اون رو انتخاب میکردیم، یعنی میگفتیم که خیلی خوب مثلا ما یک ملتی بودیم، یک تاریخچه‌ای داریم، اون تاریخچه سختی زیاد کشیدیم ولی پایانش خوشخواه. ولی بیشتر این ولی آره آره. پایانش رو ترجیح دادیم به مرگ و اینجور چیزا. به نظر من ما برای درک هر چیزی داریم براش روایت میسازیم. خب مثلا شعری که تو خوندی احتمالاً حسب حال یک آدم تنهاست که اون تنهایی خودش رو، روایتی که خودش داشته از زندگی رو پروژکت کرده روی باد. خب من و تو ممکنه همزمان به یک درخت برسیم و اون درخت توی باد داره تکون میخوره. خب تو اون روز شادی، میگی این درخت داره میرقصه. من اون روز غمگینم، میگم این درخت داره میلرزه، زیر این بار داره خم میشه. این چیزی که ما از همدیگه چیزها رو تقسیم میکنیم به خاطر ذهن ماست. یعنی ما روایت ها رو نمیسازیم، شاید ما روایت ها رو پیدا میکنیم، تفسیر میکنیم. آره مثلا باد تنهاست و هرچرا دوست دارد از خود دور میکند رو انگار یه آدم تنها در رفتار باد دیده و این روایت رو انگار پیدا کرده در طبیعت، در چیزی بیرون از خودش. آره ببین الان داری پای یک پارادوکس دیگه ای رو پیش میکشی و اون مسئله جبر و اختیاره. خب یعنی آیا ما منشأ اون روایتیم یا اون روایت از پیش برای ما ساخته شده، ما فقط صرفا داریم اونو پروژکت میکنیم؟ نه میتونه این نباشه که یعنی هر آدم تنهایی این کار نمیکنه. ممکنه تو این رفتار باد یه نفر این رفتار خودش رو دیده باشه و تونسته باشه این رو روایت کنه. این ممکنه هم هست مثلا اون درختی که میرقصه یا میلرزه بر اساس اون چیزی که الان داره بر خودش میگذره اون روایت رو تفسیر کنه. یعنی میخوام بگم روایت ها انگار وجود دارن در دنیا و ما پیداشون میکنیم. ببین باید برگردیم سراغ این که ما روایت رو با چی میسازیم و اون با کلمات. یعنی جوابت شاید بهترین جوابی که بتونم بدم الان اینه که کلمه ها از کجا اومدن. یعنی کلمه ها منشأی براش سراغ نداریم که کی کلمات رو ساخت، زبان از کجا به وجود اومد. خب روایت مال همونجاست. یعنی روایت ها بله اون حرف که میزنی درسته از پیش موجودن، منتها این ترکیب بین اینها خب مثلا مثل ژانرهای سینمایی میمونه. خب یک اثر با یک اثر دیگه متفاوت میشه به خاطر اینکه ترکیب بین ژانرهاش متفاوتن. اون یکی کمدیش بیشتره، درامش کمتره، درصدها هی داره جابجا میشه. ولی در واقع این حالات مثل عواطف ما قبلا هم وجود داشتن. یعنی من مثلا با تو که صحبت میکنم یک میزان صلابت و یک میزان شوخ طبعی به کار میبرم. خب اگر یادت باشه توی اینترستلار موقعی که داره اون ربات رو تنظیم میکنه میگه شوخ طبعی تو بیارم رو 85، بعد یک شوخی میکنه میگه مثل زیاده میذارمش رو 60. خب ما دائم داریم این کار رو انجام میدیم، یعنی داریم به واسطه کلمات به علاوه عواطف از چیزها روایت میسازیم. آخه قبل از زبان هم انگار روایت وجود داشته. در دوران آغازین و غارنشینی و اینا که روایت ها رو روی دیوار میکشیدن یا زندگی رو اصلا داشتن بر اساس روایت تحمل میکردن دور آتیش. خیلی جذاب بود این حرف، چون می‌خواستم بعدش برم سراغ این بحث. ببین ما وقتی صحبت از زبان میکنیم منظورت زبان ادبیات. تصویر لزوما ادبیات نیست. آره کلمات نیستن. زبان هر چیزی که ساختار داره، ارتباط رابطه رو بتونه مهمتر ساختار، یعنی ساختار داره، مبتنی بر دوییه. یعنی در نقاشی‌های دیواری هم که نگاه بکنی من برابر چیزی دیگر، یعنی همون ارتباطی که میگی به این صورت میاد که یک دیگری وسط میاد. ما تماما داریم تلاش میکنیم دیگری رو درک بکنیم.
و به واسطه درک دیگری هست که خودمون هم تعین پیدا میکنیم. یعنی ممکن است یکی برای خودش یک روایتی رو تعریف کنه بدون حضور دیگری. اینا مرحله داره. چرا؟ یعنی بعد بحثمون بره جلو ببینیم چه وقتی پیش میاد که دیگه من روایت ها رو برای خودم میسازم. ولی ما ابتدا اولا روایت های دیگری رو میگیریم، در خودمون حل میکنیم، دوباره پس میدیم. دوما روایت اصلا اساسا برای دیگری میسازیم. خب و به واسطه اون روایتی که برای دیگری میسازیم خودمون رو درک میکنیم. ولی جلوتر که بریم چرا؟ به مرحله‌ای میرسیم که روایتی که مال منه و برای خودمه. خب برای همینه که میگم ما خودمون رو در زندگیمون بیابیم. این سلسله بحثا رو ادامه بدیم شاید برسیم. امیدوارم اونجا. حالا اون چیزی که ازش صحبت میکنیم بحث ساختاره. ساختار به نوعی در دل خودش فرم داره. یعنی ما به واسطه این که روایت از چیزها میسازیم به اونها فرم انسانی میدیم. خب همین الان داریم به باد اراده میدیم، احساس میدیم. خب چیزهایی که اساسا انسانی هستند. ما حتی برای درک خداوند هم ایده خداوند هم اون رو انسانی میکنیم. خشمگین میشه، مهربانه و الی آخر. در حالی که احتمالاً اینها برای اون ایده‌ای که ما از خداوند ساختیم که مطلق جامع و صفات و همه اینها بر این تعینات برای اون قابل کاربرد نیست. نمیتونیم به کار ببریم. ولی ما این کارو میکنیم. یک عالم اسلامی هست که میگه که مورچه‌ای خواست تصویری از خدا بسازه، یک مورچه خیلی بزرگ کشید. خب ما این کارو میکنیم. میدونی دائم برای چیزها ساختار ذهن انسانی رو ترسیم میکنیم. حالا این ساختاره بخشش فرمه. خب یعنی ما به چیزها فرمی میدیم. یعنی زمان اساسا یک چیز انسانیه دیگه. زمان که در عالم بیرون وجود نداره. این رو ذهن ما بر اون مترتب میکنه تا ما میتونیم اون رو درک بکنیم. مثلا همین طبیعت که صحبتش شد. فصول یک مفهوم زمانی هستن که برای یک تکرار ساخته شدن. ولی برای خود طبیعت احتمالا اون تکرار نیست. به قول مولانا هر لحظه این جهان دوباره داره ساخته میشه. این جهان طوری نیستش که همون جهان قدیم باشه، دوباره ریکرییت میشه. یعنی کاملا از نو خلق میشه این جهان. ها این هم یک دریافتیه. خیلی هم نمیشه در موردش چند و چون کرد چون احتمالا نه علمیه نه استدلالیه نه خیلی هم دور از علم نیست. یعنی اینکه سلول ها هی از بین میرن و دوباره ساخته میشن اتفاقا میره تو اون بحث هویت و اینا که نمیدونم کدوم فیلم یا سریال بود میدیدم گفت آدمی که وقتی کل سلولاش هر 7 سال هر 8 سال عوض میشه آیا هنوز همون آدم قبلیه؟ آره. حالا حداقل من نسبت به این مباحث علمیش اشرافی ندارم ولی من وقتی به دید روایت نگاه میکنم میگم چرا که نه. یعنی این هم میتونه یک روایتی از این جهان باشه. اما بریم سراغ مسئله فرم که ما فرم ذهن خودمون رو هم بر چیزها بازتاب میدیم، پروژکت میکنیم. و این ببین ما لاجرم باید راجع به جبر و اختیار صحبت بکنیم. به نظر من اکثر ما همون فرم جبری که تو ذهنمون هست رو پروژکت میدیم. یعنی روایتی که برامون ساخته شده از پیش رو دوباره همون رو بازتاب میدیم و همون رو باور کردیم. نمیریم سراغ روایت های نو. خب وقتی یکی درونش مالامال از احساسهای متفاوته مثل لحظات عاشقی، عشق ما رو دچار تلاطم میکنه دیگه. یک لحظه میگیم دلدار منو پسندید، یک لحظه میگیم نه این حال هجرانه. ما هی مثل کشتی هستیم به تعبیر مولانا کج و مج میشه. خب حالا این بیت حافظ رو نگاه کن. من میخوام فرم و اینجوری بیام راجبش حرف بزنم. میگه نگارم دوش در مجلس به عزم رقص چون برخاست گره بگشود از ابرو و بر دلهای یاران زد. ببین این ما بیام قصه شو، یعنی اون چیزی که فرمالیستای روس بهش میگن که فابیولاشو بکشیم بیرون ببینیم چیه. یه داف یه جا نشسته، یه عالم آدم روش قفلی زدن، اینم پا نمیشه، پا نمیده، همینجور نشسته و
یه گوشه‌ایه، تا اینکه یک جا پا میشه و همه دیگه واقعا شیفتش میشه. این فابیولاش. حالا ببینید این فابیولا رو داره چجوری میگه. میگه نگارم، نوشتایشو نگاه، نگارم دوش در مجلس به عزم رقص برخاست. چون برخاست، گره بگشود از ابرو و بر دلهای یاران زد. حالا این مصوت‌های بلند و کوتاه و اینا رو داشته باش. اینا یه کاری تو ریتم میکنن، یعنی کسی که میخواد این شعر رو بخونه ناخودآگاه اواخر مصرع اول ریتمش میفته. نگارم دوش در مجلس به عزم رقص چون برخاست، اکتو داره توی این ریتمه میاره. ضمن که باز یه کار دیگه میکنه جلوتر میگه گره بگشود از ابرو و بر دلهای یاران زد. ببین این پایین اومدن ریتما اصلا برمیگرده به کهن الگوهایی که ما در زبان داریم و در موسیقی داریم. خب من وقتی میخوام یه خبر مهمی رو به تو بدم، میگم مهدی فکر کن مثلا من رفتم فلانجا فلانی رو دیدم، فلانی رو دیدم و بعد بگو کیو دیدم مهدی. خبر مهمه رو که میخوایم بدیم ریتممون رو میاریم پایین. پوارو وقتی تو یک جمعیه و میگم اول فکرم قاتل شما یا آقای فلانی، بعد فکرم خانم فلانی، دیدم نه هیچ کدوم از اینا، بعد قاتل کسی نیست جز ریتممون و زمان دادن خبر مهم پایین میاریم. یک جای دیگه هم ریتممون رو پایین میاریم. افسوس، آفرین. یا روزه، وقتی میخوایم اون اندوه، وقتی میخوایم اون مداح، وقتی میخواد اون خبر چیزا بده ریتمشو میاره پایین. خب حافظ داره این کارو میکنه. حالا با این فرمه معلوم میشه اولا که زمان رو به هم میریزه. میگه که نگارم دوش در مجلس به عزم رقصشون برخاست، یعنی از آخر اکت شروع میکنه. آره. یعنی اون جایی که ما یک دختری رو میبینیم که داره میرقصه وسط و این نگار یک نفر بوده، یک نفر رو این کراش داشته، به قول ما امروزیا یک نفر روش کراش داشته، ولی میگه آخ کاش پا نمیشد، همونجا اخمالو نشسته بود، چون حالا که پا شد گره بگشود از ابرو و بر دلهای یاران زد. حالا دیگه همه متوجه این شدن، حالا این شد نگار همه، جلوه‌گری کرد. برخاست، گره بگشود از ابرو یعنی اخمشو باز کرد، تصمیم گرفت برقصه. آفرین. و همین باز گره آوردش وسط میدون، جلوه‌گری کرد. یهو همه متوجه شدن. قبلش من فقط متوجهش بودم، یهو حالا اومد که جلوه‌گری کرد، من کلی رقیب، کلی حریف پیدا کردم. خب فرم اینا، یعنی ما به واسطه فرم هایی که میدیم عواطفمون هم نسبت به چیزها تغییر میکنه. اینو اگه همینجور ساده میگفت ما همه تجربهش کرده بودیم، خیلی هم بهش علقه‌ای پیدا نمیکرد. من میخوام شعرش رو پیدا کنم بقیه‌اش هم بخونیم. آره. اگر قرار نیست بخونی تو، یعنی در ادامه. نه من همین یک بیتش رو دارم. حالا این وسط من میخوام یک اسپویلی بکنم از بحثی که شاید جلسات بعدی بهش برسیم، بگم اهمیت این قضیه کجاست. یعنی ما چرا باید نسبت به موضوع روایت احساس نیاز پیدا بکنیم که به ما کمک میکنه. ببین تو حوزه روانشناسی ما اصلا نباید زبان رو دست کم بگیریم. یعنی اگر من بخوام یک توصیه‌ای به مخاطبات بکنم، میگم نسبت به زبان حساس باشید، نسبت به ادبیات و کلمه‌ای که استفاده می‌کنید. آره. و در واقع اون فنون ادبی به شدت به لحاظ روانشناسی تو ذهن ما مهمن و ما این اصلا فراموش کردیم. خب به واسطه این که دیگه کمتر میخونیم، کمتر در واقع میریم سراغ گرامر به نظر من خیلی مهمه که مثلا در شعر چه اتفاقی برای این گرامر رایج افتاده، مثلا انرژیش اصلا اونجا میگیره که بعضی از چیزها رو تغییر داده. خب ما باید بریم اینا رو بشناسیم. مثلا استعاره فوق‌العاده مهمه، استعاره‌ای که ما از چیزها میسازیم، این صنایع ادبی که استفاده میکنیم برای روایت‌هایی که از چیزها میسازیم، برای درک موقعیت استعاره فوق‌العاده. دقیقاً. من میخوام یه موقعیتی رو بگم که از
یکی از دوستانم شنیدم. خب یه خانومیه که اینا یک ازدواج عاشقانه داشتن. خانومه مدت‌ها برای مهاجرت تلاش کرده، یک مدت هم خودش تنهایی مهاجرت کرده بوده، بعد میاد ایران ازدواج میکنه و میگه ببین من واقعا مهاجرت جزو اهدافمه و همسرش میگه منم هستم. یک مدت زیادی میرن تراپی که آماده این بشن و بعد خانم میره مهاجرت میکنه به یک کشور دیگه، کانادا، و بعد دنبال اینه که آقای کاراشو بکنه و بیاد و آقاه احساس میکنه تلاشش رو نمیکنه. 1 سال گذشته و تلاشش رو نمیکنه. زنگ میزنه به این دوست من و میگه که من بهش گفته بودم ما میخوایم جدا بشیم، رسیدم به جدایی. میگه من بهش گفته بودم ببین این قضیه مثل یک ماشین 4 چرخ میمونه، 2 چرخش حرکت نکنه ببین راه نمیره ها. خب بعد من تو ذهنم رسید که خب این چرا استعارش رو عوض نکنه این روزها؟ اگه واقعا اون مرد رو میخواد و این رابطه‌ای که داشته براش مهمه، میتونه استعارش رو عوض بکنه و این رو تبدیل بکنه به یک عرابه کش، یک گاری کش، خب که روی 2 چرخ راه میره و یکی اینو میکشه. شاید برای این دوره از زندگی من اگر استعارم رو عوض بکنم، توالی چیزها و شیوه همنشینی چیزها با هم تغییر بکنه. بله. ما فقط باید استعارمون رو عوض بکنیم. البته شاید یک جور نمیدونم اونم شاید همینقدر گول زدن خودش باشه که اینه. آره ببین همه چیز گول زدنه. یعنی باید به این برسی که چیز واقعی و درستی وجود نداره که داری خودتو گول میزنی، اینجوری نگاه میکنی، اینجوری روایت میکنی. آفرین. اونم درست نیست، اینم درست نیست. ببین با کدوم دقیقا. حالا میخواستم از جلسه بعد بگم بیس این قضیه همینه. من قبل نوروز رفتم تیشرت برای خودم بخرم و شگفت زده شدم که یک جمله‌ای که روی یکی از این تیشرت ها نوشته بود Reality is a fragile illusion. واقعیت یک توهم شکننده است. خیلی اصلا سریع خریدمش و پوشیدیش؟ آره این روزا دقت نکرد پشتشه همون سفیده. آره دفعه بعد برای این برنامه اینو میپوشم چون به بحثمونم مرتبط. آره ببین من خیلی اینجوری زندگی میکنم، یعنی از نوجوانی از بچگی اینجوری زندگی میکردم و اسمش رو بیشتر میذاشتم تو رویا زندگی کردن، چون هر چیزی که میدیدم داره اذیتم میکنه، غم آوره، روایتم رو، زاویه دیدم رو بهش عوض میکردم، یک روایت جدیدی توی ذهنم شروع کردم به ساختن و تو اون روایت جدیده زندگی میکردم و بعد از این مدت میبینم که همه چیز اینور درسته، یعنی هیچ فرقی نداره. و بعد این اواخر به یه تعریفی رسیدم که شاید اسمشو بشه تو جبر و اختیارم گذاشت، اونم امکان غم و شادی همزمان در زندگیه. یعنی من میگم همه آدم ها در هر شرایطی 2 تا امکان دارن، شاد باشن یا غمگین باشن. به یک میزان امکان وجود داره، به یک میزان غم و به یک میزان شادی وجود داره و تویی که تصمیم میگیری. جبر در اینه که هم غم وجود داره برای تو هم شادی و اختیار اینه که تو بتونی چطور اینو انتخاب کنی. و الان با این بحث خیلی برام جا افتاد که این تغییر روایت بهش میشه گفت از زندگی. و فکر کنم بحث جالبی بشه چون تو از اتفاقا من خودم اصلا اینجوری زندگی نکردم تا برهه‌ای از زندگیم، یعنی با روایت های صلب طرف بودم که بهش میگن کلان روایت، که اون کلان روایت ها در واقع میگفتم خب این چارچوب جهانه و جهان غیر از این، بیرون از این چارچوب نیستیه. یعنی ما نباید اصلا سمتش بریم چون چیزی نیست. ولی به مرور وقتی تجاربم با این تعریف هی تصادم کرد، هی اینو شکل داد و کم کم شکلشو به هم ریخت. خب من تو بحثی که جلسات دیگه دارم، امیدوارم این بحث خیلی طولانی نشده باشه، بتونیم برای در واقع جلسات بعدم برای مخاطب جذاب باشه که بیاد ادامه بده. میخوام راجع به همین صحبت بکنم که اتفاقا ما نمیخوایم بگیم بیشکلی. خب یعنی بیشکلی ترسناک حدود داره باز هم، یعنی در عین بیشکلی یک شکل‌هایی داره که در کلانش بیشکله. این شکل‌ها در هم ترکیب میشن، میرن و یک زندگی رو میسازن و میرن جلوتر یک زندگی دیگر رو میسازن
و اینها نسبت به هم برتری ندارن، ولی برای خود اون آدمی که هست به شدت مهمه. در تجربه زندگی در واقع تو میری تو یه زندگی رئال دیگه زندگی میکنی. اینجوری نیست که بری در یک زندگی بی حد و مرز بدون چارچوب اخلاقی، بدون چارچوب قوانین علمی، فیزیکی، جامعی زندگی کنی. فقط یه زندگی دیگه هست. آره دقیقا، ما نمیخوایم بگیم اصل وجود نداره، بلکه اصل‌هایی در کنار همدیگه وجود دارن. خب ما میخوایم بریم به این سمت که ما چطور اصل‌هامون رو خودمون بر بسازیم، نه اینکه اصلی نداشته باشیم. یعنی این بحثه میخواد اینجوری جلو بره که ما به واسطه استفاده از رسانه‌های مختلف روایت، حالا این میتونه هنر باشه مثل ادبیات، موسیقی، نقاشی و اینطور چیزها، که امیدوارم مثلا با توجه به این چیزهایی که داریم مثلا حتی یک تابلوی رو بذاری تو ما روی اون صحبت بکنیم. خب که دارم یک سری چیزها میتونیم رفقای دیگه‌مون هم دعوت کنیم. آره. کسای دیگه هستن که یه بخشش هنریه، میتونیم حتی بریم سراغ این که علم هم یک روایتی از زندگیه، فلسفه هم یک روایتی از زندگی و همینطور دین. یعنی اینها روایت هایی هستن که به این چیزی که به نظر ما بیشکله و ترسناکه شکل میدن و این شکل ها دارای اصالتن. یعنی ما نمیخوایم اینها رو دور بریزیم، میاریم در دایره واژگانمون. یعنی روایت هایی که برای حالاتی از ما به کار ما میان و ما بعد اونا رو برداریم. چرا انقدر دافعه داریم که اینا رو برداریم و میریم اینا رو با هم دیگه در کنار هم خیلی بحث. عالی بوده. آره حالی. از من برده روی، از من نهان کرد. خدا را با که این بازی توان کرد. شب تنهایم در قصد جان بود، خیالش لطفای بیکران کرد. صباگر چاره داری، وقت است که در دل اشتیاقم قصد جان کرد. کجا گویم که با این درد جانسوز یا
طبیبم قصد جان ناتوان کرد.